میخوام بگم پری از خواهرش پرحرفتره، یا میخوام بگم که تبریز سردتر از تهران هستش، یا میخوام بگم که زندگی در روستا بهتر از زندگی توی شهره. اینا رو توی زبان انگلیسی چطوری بگیم؟ توی این ویدیو میخوایم اینا رو یاد بگیریم. سلام، نوبخت هستم با بیش از 15 سال سابقه تدریس در کشورهای مختلف دنیا، کانادا، امریکا، ترکیه و ایران. تو این ویدیو میخوایم مقایسه‌ای ها در زبان انگلیسی رو یاد بگیریم. مقایسه ها در زبان انگلیسی با استفاده از اسامی یا با استفاده از صفات انجام میشن. بریم با صفات شروع بکنیم و بعدش با اسامی ادامه خواهیم داد. ببینید در زبان انگلیسی صفات 3 تا فرم دارن. یکیش فرم بیس در واقع هستش که شما بلدید دیگه، مثل big، مثل clean، مثل polluted، مثل crowded و good. اینا صفات بیس هستند، یعنی شکل خام در واقع صفت به این شکل هستش. یه حالت دومی وجود داره، بهش میگیم comparative form یا حالت مقایسه‌ای. مثلا حالت مقایسه big میشه bigger، clean cleaner، crowded more crowded، good better. و یه حالت سومی داریم به اسم superlative form یا صفت تفضیلی در واقع. مثلا برای همون big میشه the biggest، یا مثلا برای clean میشه the cleanest، more crowded میشه the most crowded، good میشه the best. اینا صفت تفضیلی هستن یا صفت ترین هستن در زبان فارسی. خب حالا بر اساس اینکه شکل comparative form و شکل superlative form یه adjective چطوری درست میشه، صفات رو به چند گونه در واقع تقسیم میکنه. نوع اول این صفات اونایی هستن که کوتاهن، short هستن در واقع، و با افزودن ER به حالت بیسشون حالت comparative به وجود میاد و با افزودن EST به آخرشون حالت superlative به وجود میاد. مثلا fat fatter، چاق چاقتر the fattest چاقترین، big bigger the biggest، clean cleaner the cleanest، small smaller the smallest، sad sadder the saddest. اینا کوتاهن، آخرشون ER میذاریم و یا EST میذاریم تا comparative و superlative بشن. خب مثال بزنیم چند تا. مثلا بگیم که John is taller than his sister. John از خواهرش بلندتره. John is taller than his brother. John از برادرش هم بلندتره. پس میشه John is the tallest member of this family. جان بلندترین عضو این خانواده هستش. از خواهرش هم بلندتره، از برادرش هم بلندتره و بلندترین عضو خانواده هستش. یا مثلا بگیم که Tehran is bigger than Tabriz. Tehran is bigger than Shiraz. Tehran is bigger than Mashhad. So Tehran is the biggest city in Iran. Tehran is the biggest city in Iran. اگر دقت بکنید معمولاً با صفت تفصیلی the میاریم، اولین یعنی پیش از در واقع صفت تفصیلی the میاریم. خب اینا صفات تکسیلاب شدن، آخرشون ER و یا EST گذاشتیم. گروه دومی از صفات هستن که بهشون میگیم صفات بیش از 2 سیلاب، بیش از 1 سیلاب، یعنی 2 سیلاب و چند سیلاب. اینها رو نمیشه آخرشون ER گذاشت یا EST گذاشت چون خیلی بلندن. مثلا crowd crowdeder یه ذره سخت گفتنش دیگه. اینا رو اولشون more میذاریم برای اینکه comparative بشن و اولشون the most میذاریم تا superlative بشن. مثلا صفت beautiful حالت comparativeش میشه more beautiful و superlativeش میشه the most beautiful. مثلا Calgary is more beautiful than Toronto. کالگری از تورنتو زیباتره حالا نظر من. Calgary is the most beautiful city in Canada.
زیباترین شهر کانادا کالگری هستش. یا مثلا expensive. A Mercedes-Benz is more expensive than a Toyota. A Mercedes-Benz is the most expensive car in the world. مثلا میدونیم که گرونترش هم هست. More expensive, the most expensive. یا polluted, آلوده. میشه more polluted, the most polluted. Tehran is more polluted than Shiraz. Tehran is more polluted than Karaj. Tehran is actually the most polluted city in Iran. More polluted, the most polluted. خب اینا شدن صفت دو سیلاب یا چند سیلاب که اولشون باید more و یا most بذاریم. اما یه سری صفات در واقع داریم که با اینکه دو سیلاب یا چند سیلاب هستند اما باهاشون مثل تک سیلاب برخورد میکنیم. یک، اونایی که آخرشون به وای ختم میشه. مثل چی؟ dirty, dirtier, the dirtiest. آخرش وای بود. pretty, prettier, the prettiest. friendly, friendlier, the friendliest. خیلی بلنده اما ER و EST میذاریم. البته اینا بگم که more هم میارن. احتیاط واجب در واقع اینه که more بیاریم این جوجه ها وقتی بلند بود. یا گروه دوم این در واقع استثناءات اونایی هستند که آخرشون LE باشه. مثلا simple, simpler, the simplest. gentle, gentler, the gentlest. اینا هم با اینکه دو سیلاب یا چند سیلابن آخرشون ER و EST گذاشتیم و مثل تک سیلاب باشون برخورد کردیم. دیگه اینا رو نمیگیم more gentle, the most gentle. البته گاهن میگن ها، ولی خب این حالت در واقع تک سیلابی هم درست است در مورد اینا. گروه سوم اونایی هستند که آخرشون ER باشه. مثل چی؟ مثل clever. بهش میگیم clever, the cleverest. John is the cleverest student in my class. John is cleverer than all his classmates. خب این دوتا جمله هم یه بررسی بکنیم دیگه. پس من میتونم بگم John is the cleverest student in the class و یا بگم John is cleverer than all his classmates. معنی این دوتا جمله یکیه. بنابراین شما میتونید اینا رو جای هم استفاده بکنید. گروه چهارم اونایی هستند که آخرشون OW باشه. مثل narrow. Narrower, the narrowest. What is the narrowest street in your city? گروه آخر در واقع صفات اونایی هستن که بهشون میگیم irregular یا بیقاعده. بدین معنا که حالت comparative یا superlative اینها قاعده خاصی نداره و باید حفظشون کنیم. خیلی هاشم شما بلدید. مثلا good میشه better, the best. bad, worse, the worst. ill به معنی بیمار. worse, the worst. far, farther, the farthest. دور، دورتر، دورترین. البته far یه حالت دومی هم داره، یکم بعد توضیح میدم بهتون. small, little, smaller, the smallest. اگر این به معنی اندازه باشه، سایز باشه. اگر برای کمیت باشه little, less, the least. اینا رو بهشون میگیم بیقاعده و شکل comparative و superlative اینها رو باید حفظ بکنیم. خب مثلا میگم که I believe studying English is better than studying Spanish because it's spoken by more people in the world. یا مثلا میگم که this Friday was the worst day I've ever had in my life. یا میگم که this is the worst movie I've ever seen. این بدترین فیلمیه که تا به حال دیدم. یا مثلا میگم که احتمالا این درسته چابهار is the farthest city from Tehran in Iran. یعنی دورترین شهر از تهران چابهار هستش. farthest دورترین. خب اینا شدن گروه چهارم، بهشون میگیم بیقاعده irregular.
حالا بریم یه سری نکات در واقع مهم رو راجع به صفات comparative و superlative بخونیم. اولیش این هستش که بعضی در واقع صفات هستند که دو تا فرم در واقع comparative و superlative دارن و اینا معنیاشون با هم دیگه فرق داره. مثال بزنم براتون. مثلا همون far comparativeش میتونه بشه farther و یا further و superlativeش the farthest the furthest. اگر بگیم farther یعنی دورتر، farthest یعنی دورترین، اما اگر بگیم further the furthest اون موقع یعنی بیشتر و بیشترین، معنیش با هم دیگه فرق داره. یا مثلا در مورد old older the oldest، old elder the eldest. تفاوت چی هستش؟ در حالت اول یعنی older و the oldest شما هم برای اشیا هم برای انسان میتونید استفاده بکنید. مثلا میگم که my sister is older than me و یا میگم که تبریز is older than کرج. خب اما در حالت دوم elder فقط برای انسان ها استفاده میشه. میگم که my sister is elder than me. برای شهر دیگه نمیتونم اینو استفاده بکنم. حالا مثلا ما میگیم که Canada is larger than Iran. کانادا از ایران بزرگتره. ولی میدونیم که کانادا از مثلا امارات خیلی بزرگتره. این خیلی رو چجوری بگیم خیلی بزرگتره؟ میگم که Canada is larger than Iran. Canada is much larger than the United Arab Emirates. Much larger than. یه دونه قید میارم قبل از صفت comparative در واقع. Much, a lot, far, significantly, remarkably و الی آخر. و یادمونم نره که مثلا من اشتباه رو خیلی دیدم که بچه ها میکنن، مثلا میگم much more better. خب این غلطه دیگه، باید بگیم much better. This tea is much better than that tea. این چایی از اون چایی خیلی بهتره. much better. نمیگیم much more better. چرا؟ چون more رو قرار شد ما با صفات در واقع چند سیلاب بیاریم دیگه. برای better که خودش comparative هست more نمیاریم، میگیم much better. This tea is much better than that tea. پس شد much, far, a lot, significantly, remarkably و الی آخر. خب یه مثال دیگه بگم براتون. مثلا میگم که New York is a lot more expensive than مثلا تهران. New York is a lot more expensive. بسیار گرانتر هستش. حالا در نقطه مقابل این گاهی وقتا میخوام بگم که یه ذره گرانتره، یه ذره بهتره. اون موقع میتونی از قیدهایی مثل slightly, a little و یا توی spoken English a bit استفاده بکنیم. مثلا میگم که I'm a bit taller than my brother. یا مثلا Tehran is a bit larger than Delhi, New Delhi. تهران یه ذره بزرگتر از دهلی نو هستش. یا مثلا میگم که a Nissan X-Trail is a bit more expensive than a Mazda 3 مثلا. خب پس شد a bit, slightly, a little. a bit بیشتر توی spoken English استفاده میشه. حالا این رو در حالت تفصیلی هم ممکنه داشته باشیم. گاهی وقتا مثلا میخوایم بگیم که تهران به جرأت بزرگترین شهر ایرانه یا بهترین شهر ایرانه. اینو چطوری بگیم؟ این رو هم با استفاده از عباراتی مثل by far, quietly و یا easily میگیم. مثلا میگم که Tehran is by far the most expensive city in Iran. یعنی با فاصله به جرأت اینجوری میتونم بگم. یا مثلا میگم که Maria Sharapova is easily the best tennis player of all times. البته نظر منه. یا مثلا میگیم که Monaco is quite the most luxurious city in the world. Quiet, the most luxurious city. Quiet, the most luxurious. بغل superlative quiet آوردم. یا مثلا میگم که علی دایی is easily the most well-known Iranian. یعنی با جرأت میتونم بگم که علی دایی
مشهورترین انسان ایرانی هستش. خب بریم ببینیم که حالا اگر بخوایم بگیم یه چیزی از نظر این صفت با یه چیز دیگه یکسان هستش، این رو چطوری بگیم؟ احتمالاً هم بلدید. as صفت as. مثلا میگم که a Samsung S23 is as expensive as an iPhone 13 مثلا، یعنی از نظر گرانی یکسان هستند. یا مثلا میگم که Pity is as talkative as his sister، یعنی پیری به اندازه خواهرش حراف هستش، زیاد حرف میزنه. اوکی. یا مثلا میگم که this mug is as hot as your mug، به همون داغی هستش. خب پس as صفت as. خب اگر یه دونه not استفاده بکنیم اون موقع یعنی این کیفیت در این دوتا آیتم یکسان نیست. مثلا میگم که this room isn't as big as your room، یعنی این اتاق به بزرگی اتاق شما نیست. isn't as big یعنی چی؟ یعنی اتاق شما بزرگتره. خب isn't as big as. یا مثلا میگم که Iran isn't as expensive as France، یعنی ایران به گرونی فرانسه نیستش. ما تا اینجا مقایسه ها با صفت ها رو قشنگ یاد گرفتیم. حالا بریم مقایسه ها با اسامی. همون جور که میدونید در زبان انگلیسی اسامی یا countable هستند یا uncountable، قابل شمارش و غیر قابل شمارش. اسامی قابل شمارش میتونن many بگیرند، اسامی غیر قابل شمارش میتونن much بگیرند. خب و این تفاوت اصلی رو در واقع برامون ایجاد میکنه. خب بریم شروع بکنیم با اسامی قابل شمارش. اسامی قابل شمارش اینجوری هستند که میخوام بگم یه چیزی در یه جایی بیشتره، در یه جایی کمتره، یا با همدیگه تعدادشون یکسان هستش. اگر بخوام بگم که یه چیزی بیشتره از more استفاده میکنم، اگر بخوام بگم یه چیزی کمتره از fewer استفاده میکنم. و سوپرلاتیوش هم میشه the most و the fewest. مثلا میگم که تهران has more parks than شیراز. تهران پارک های بیشتری به نسبت شیراز داره. حالا بیایم بگیم که مدارسش کمتر شیراز. شیراز has fewer schools than تهران. و یا there are more parks in Tehran than in Shiraz. There are fewer parks in Shiraz than in Tehran. More و fewer. حالا میخوام بگم که تعدادشون یکسانه. مثلا میگم که there are as many cars in Tehran as in New York. There are as many TV channels in my country as in the United States. مثلا. خب پس as many اسم از برای تساوی، more و fewer برای اینکه بگم بیشتره و کمتره. خب برای اسامی غیر قابل شمارش more سر جای خودش میمونه. مثلا میگم که there is more pollution in my city than in your city. در شهر من آلودگی بیشتری در مقایسه با شهر تو وجود داره. اما وقتی بخوام بگم کمتر، اون موقع اینجا باید از less استفاده بکنم. مثلا میگم که I have less free time than you. من کمتر از تو وقت آزاد دارم. خب و اگر بخوام تساوی رو اشاره بکنم میشه as much جای خالی as. مثلا Is there as much pollution in the city as in your city? Or do you have as much money as your brother does? آیا تو همون اندازه پول داری که برادرت داره؟ پس شد as much جای خالی as. حالا اینجا هم من میتونم بگم مثلا تعداد پارکاش خیلی بیشتره، آلودگیش خیلی بیشتره، یا آلودگیش خیلی کمتره، تعداد پارکاش خیلی کمتره. اون خیلی رو چطوری بگم؟ قابل حدسه که اینجا هم یه قید باید بیارم. اما یه تفاوت کوچیک وجود داره. در مورد صفات ما دیدیم که far و much با هم دیگه فرقی نداشتن. far more expensive یا much more expensive. اما در مورد اسامی far مال اسامی قابل شمارشه، much مال
اسامی غیر قابل شمارشه. مثلا میگم far more books، تعداد خیلی بیشتری کتاب، اما میگم much more money. نمیتونم بگم much more books یا far more money، چون که far مال قابل شمارشه، much مال غیر قابل شمارشه.